من در کتاب‌های شما شراب ناب نوشیدم، آواز سر دادم، در جنگل‌ها گوزن و گراز وحشی شکار کردم و به زنان عشق ورزیدم، زنانی زیبا به مانند ابرهای لطیف که ذوق جادویی شاعران شما آنها را ساخته است. دوستان گل رادیو شبانه سلام. این قسمتی از داستان بسیار زیبای شرط بندی از آنتوان چخوف، نویسنده بسیار توانای روسی است. امروز با من لیلی توی کانال رادیو شبانه قراره به این داستان با هم گوش کنیم. امیدوارم با من همراه باشید و از شنیدن آن لذت ببرید. شرط بندی، نوشته آنتوان چخوف، ترجمه صادق عسگری. شبی تاریک و پاییزی بود. بانکدار پیر در حالی که با گام‌های آهسته و یکنواخت در اتاق کارش از گوشه‌ای به گوشه دیگر می‌رفت، میهمانی را که پاییز 15 سال قبل تدارک دیده بود به خاطر می‌آورد. نوابغ زیادی در مهمانی حضور داشتند و حرف‌های بسیار جالبی رد و بدل می‌شد. در خلال بحث درباره موضوعات گوناگون صحبت از مجازات اعدام نیز به میان آمد. بیشتر مهمانان که در میانشان محقق و روزنامه‌نگار هم کم نبود، اکثراً مخالف مجازات اعدام بودند و آن را ابزاری منسوخ برای مجازات، ناشایست برای حکومتی مسیحی و غیر اخلاقی می دانستند. بعضی از آنها معتقد بودند که حبس ابد باید در تمام دنیا جایگزین اعدام شود. میزبان گفت: من با شما موافق نیستم. خود من نه اعدام را تجربه کردم نه حبس ابد را، اما اگر کسی بخواهد ارجح‌تر را بیابد، آن زمان به نظر من مجازات اعدام اخلاقی تر و انسانی تر از حبس ابد است. اعدام بلافاصله می کشد، حبس ابد به تدریج. کدام جلاد انسانی تر است؟ کسی که شما را ظرف چند ثانیه می کشد یا کسی که در چندین سال پیوسته شما را از پای در می آورد؟ یکی از مهمانان خاطر نشان کرد: هر دوی آنها به یک اندازه غیر اخلاقی هستند، زیرا هدف آنها یکی است و آن گرفتن زندگی است. دولت خدا نیست. دولت حتی اگر بخواهد حق گرفتن چیزی را که قادر به بازگرداندن آن نیست ندارد. در میان جمع وکیلی که جوانی 25 ساله بود حضور داشت. وقتی نظرش را پرسیدند پاسخ داد: مجازات اعدام و حبس ابد به یک اندازه غیر اخلاقی است، اما اگر از من بخواهند یکی از آنها را انتخاب کنم، مطمئناً دومی را انتخاب خواهم کرد. زندگی کردن به هر طریقی هم که باشد بهتر از اصلاً زندگی نکردن است. این گفتگو تبدیل به بحثی داغ شده بود. بانکدار که آن زمان جوانتر و پرشورتر بود، ناگهان کنترلش را از دست داد. مشت خود را بر روی میز کوبید، به طرف وکیل برگشت و فریاد زد: این دروغ است. من با شما 2 میلیون شرط می‌بندم که حتی 5 سال هم در یک سلول دوام نمی آورید. وکیل جواب داد: اگر واقعاً جدی گفتید، شرط می‌بندم که نه 5 سال بلکه 15 سال دوام خواهم آورد. بانکدار فریاد کشید: قبول است. آقایان، من 2 میلیون شرط می‌بندم. وکیل گفت: قبول است. شما 2 میلیون شرط می‌بندید، من آزادیم را. بدین ترتیب این شرط بندی مضحک و مخاطره آمیز انجام شد. بانکدار که در آن زمان میلیون‌ها کرور پول برای ولخرجی و هوسرانی داشت، از شادمانی خود را باخته بود. در طول شام به شوخی به وکیل گفت: مرد جوان، قبل از این که دیر شود سر عقل بیا. 2 میلیون برای من پولی نیست، اما تو 3 یا 4 سال از بهترین دوران زندگیت را از دست خواهی داد. میگویم 3 یا 4، زیرا هرگز بیشتر طاقت نخواهی آورد. در ضمن مرد بیچاره، فراموش نکن که حبس داوطلبانه بسیار سخت‌تر از حبس تحمیلی است.
فکر این که هر لحظه این حق را داری که خود را آزاد کنی تمام زندگی را برایت در سلول زهر می کند. دلم برایت می سوزد. و اکنون بانکدار از گوشه‌ای به گوشه دیگر گام بر می داشت و تمام اینها را به خاطر می آورد و از خود می پرسید چرا من این شرط را بستم؟ فایدهش چیست؟ وکیل 15 سال از عمرش را از دست می دهد و من 2 میلیون را دور می ریزم. آیا این کار مردم را قانع خواهد کرد که مجازات اعدام بهتر یا بدتر از حبس ابد است؟ نه. تمام اینها مهمل و پوچ است. در نظر من این کار هواهوسی از روی شکمسیری بود و از نظر وکیل طمع محض برای طلا. او سپس آنچه بعد از مهمانی اتفاق افتاد را نیز به خاطر آورد. تصمیم بر این شد که وکیل باید به زندانی شدن تحت مراقبت شدید در گوشه‌ای از باغ خانه بانکدار تن در دهد. توافق شد که در طول این مدت او از حق وارد شدن به خانه، دیدن مردم، شنیدن صدای مردم و دریافت نامه و روزنامه محروم خواهد بود. او اجازه داشت یک آلت موسیقی داشته باشد، کتاب بخواند، نامه بنویسد، مشروب بنوشد و سیگار بکشد. طبق توافقنامه او می توانست فقط در سکوت از طریق پنجره کوچکی که برای همین کار ساخته شده بود با دنیای خارج ارتباط داشته باشد. او می توانست هر تعداد لوازم مورد نیاز، کتاب، موسیقی و نوشیدنی را با فرستادن یادداشتی از پنجره دریافت کند. توافقنامه ریزترین جزئیات را نیز در بر می گرفت که دوران حبس وکیل را به شدت منزوی می کرد و او را ملزم می ساخت که از ساعت 12 تاریخ 14 نوامبر 1870 دقیقاً 15 سال تا ساعت 12 تاریخ 14 نوامبر 1885 در حبس بماند. کوچکترین تلاش وکیل برای تخطی از شرایط، حتی فرار 2 دقیقه قبل از موعد مقرر، بانکدار را از تعهد پرداخت 2 میلیون به او خلاص می ساخت. در اولین سال حبس، وکیل تا آنجا که از روی یادداشت‌های کوتاهش میشد قضاوت کرد، شدیداً از تنهایی و انزوا رنج می‌برد. از اتاق او روز و شب صدای پیانو می آمد. او مشروب و دخانیات را رد کرد و نوشت: مشروب باعث برانگیخته شدن امیال شده و این امیال بزرگترین دشمنان یک زندانی هستند. به علاوه هیچ چیزی خسته کننده تر از نوشیدن شراب خوب در تنهایی نیست و دخانیات نیز باعث آلوده شدن هوای اتاق می شود. در طول سال اول برای وکیل کتاب‌هایی با شخصیت‌های ساده، رمان‌های پیچیده عاشقانه، داستان‌های بزهکاری و تخیلی، کمدی و از این قبیل فرستاده می‌شد. در سال دوم صدای پیانو دیگر شنیده نمی‌شد. وکیل تنها تقاضای شراب می‌کرد. آنهایی که او را دیدند گفتند که او در تمام آن سال فقط می‌خورد، می‌نوشید و بر روی تخت دراز می‌کشید. او اغلب خمیازه می‌کشید و با عصبانیت با خود حرف می‌زد. دیگر کتاب نخواند. بعضی مواقع شبها می‌نشست تا بنویسد. او زمان زیادی را صرف نوشتن می‌کرد و صبح تمام آنها را پاره می‌کرد و صدای گریه و زاریش چندین بار به گوش می‌رسید. در نیمه دوم ششمین سال زندانی مشتاقانه شروع به یادگیری زبان، فلسفه و تاریخ کرد. او آنچنان حریصانه به این موضوعات علاقه‌مند شده بود که بانکدار به سختی وقت می‌کرد برای او به اندازه کافی کتاب تهیه کند. در فاصله 4 سال در حدود 600 نسخه به درخواست او خریداری شد. مدتی از این اشتیاق سپری شده بود تا اینکه بانکدار نامه‌ای از زندانی دریافت کرد. زندانبان عزیز من این متن را به 6 زبان می نویسم. آن را به متخصصان نشان بده و بگذار آن را بخوانند.
اگر آنها حتی یک غلط هم پیدا نکردند، از تو خواهش می کنم که دستور دهی تا در باغ گلوله‌ای شلیک کنند. با این صدا من می فهمم که تلاش‌هایم بیهوده نبوده است. نوابغ در هر زمان و هر کشوری به زبانهای مختلف صحبت می کنند، اما در وجود تمام آنها یک شعله فروزان است. آه، اگر شما خوشحالی وجدانگیز مرا می دانستید که اکنون می توانم تمام زبانها را بفهمم. درخواست زندانی اجابت شد و به دستور بانکدار 2 گلوله در باغ شلیک شد. بعدها پس از 10مین سال وکیل بی حرکت پشت میز می نشست و فقط کتاب انجیل عهد جدید را می خواند. برای بانکدار عجیب بود که مردی که در 4 سال 600 نسخه کتاب آموزنده را فرا گرفته بود، باید نزدیک به 1 سال را به خواندن کتابی بپردازد که فهم آن آسان بود و به هیچ عنوان دشوار نبود. سپس کتاب تاریخ ادیان و الهیات جایگزین کتاب انجیل عهد جدید شد. در 2 سال آخر حبس، زندانی تعداد قابل توجهی کتاب با موضوعات کاملاً بی ربط می‌خواند. او خود را وقف خواندن علوم طبیعی کرد و سپس شکسپیر و یا بایرون می‌خواند. یادداشت‌هایی که از او می‌آمد در یک زمان درخواست فرستادن یک کتاب شیمی و یک متن پزشکی، یک رمان، تعدادی مقالات با موضوعات فلسفی و الهیات می‌کرد. او آنچنان می‌خواند که انگار در دریایی میان بقایای شکسته در حال شنا بود و به امید نجات زندگیش مشتاقانه به هر قطعه بعد از دیگری چنگ می‌انداخت. بانکدار تمام اینها را به خاطر آورد و فکر کرد فردا ساعت 12 او آزاد می شود. طبق توافقنامه من می بایست به او 2 میلیون بپردازم. اگر بپردازم کار من تمام می شود. برای همیشه نابود خواهم شد. 15 سال پیش او پولش از پارو بالا می رفت. اما اکنون حتی می ترسید که از خود بپرسد کدام را بیشتر دارد. پول یا قرض؟ قمار روی سهام، احتکار پرخطر و بی‌توجهی به چیزهایی که او حتی در دوران پیری نمی‌توانست از آنها رهایی پیدا بکند، به تدریج شغل او را به نابودی کشید. یک تاجر نترس و با اعتماد به نفس را به یک بانکدار معمولی تبدیل کرد که با هر افت و خیز بازار به لرزه می‌افتاد. پیرمرد در حالی که با ناامیدی سرش را می‌خاراند زمزمه کرد: شرط بندی لعنتی، شرط بندی لعنتی. چرا نمرد؟ او فقط 40 سالش است. او آخرین سکه های من، لذت زندگی، شادمانی و قمار بر روی بورس مرا خواهد گرفت و من در چشم او مانند گدایی حسود خواهم بود که هر روز این حرفهای تکراری را از او میشنوم. من شادی زندگیم را به تو مدیونم. اجازه بده به تو کمک کنم. نه، بس است. تنها راه فرار از ورشکستگی و رسوایی مرگ اوست. ساعت 3 ضربه نواخت. بانکدار گوش میداد. همه در خانه خوابیده بودند و تنها چیزی که شنیده میشد صدای زوزه درختان سرمازده آن سوی پنجره بود. در حالی که سعی می‌کرد صدایی ایجاد نکند، از داخل گاف صندوق خود کلید دری که برای 15 سال باز نشده بود را بیرون آورد. پالتوش را پوشید و از خانه خارج شد. باغ تاریک و سرد بود. باران می‌بارید. باد مرطوب و نافذ در باغ زوزه می‌کشید و درختان را راحت نمی‌گذاشت. بانکدار هرچه به چشمانش فشار آورد نتوانست زمین، مجسمه سفید، اتاقک گوشه باغ و درختان را ببیند. زمانی که به اتاقک گوشه باغ رسید، نگهبان را 2 بار صدا زد. پاسخی نشنید.
بدون شک نگهبان از هوای بد به آشپزخانه یا گلخانه پناه برده بود و آنجا به خواب رفته بود. پیرمرد با خود اندیشید: اگر من جرأت عملی کردن هدفم را داشته باشم، سوء ظن در وهله اول متوجه نگهبان خواهد بود. در تاریکی کورمال به دنبال پله‌ها و درگشت و وارد ورودی باغ شد. سپس راهش را به سوی راه باریکی به پیش گرفت و کبریتی برافروخت. هیچ کس آنجا نبود. تختی بدون ملحفه و یک بخاری آهنی و سیاه در گوشه اتاق نمایان بود. مهر و موم روی در که به اتاق زندانی ختم می‌شد شکسته نشده بود. وقتی کبریت خاموش شد، پیرمرد در حالی که از اضطراب می‌لرزید، دزدکی به داخل پنجره کوچک سرک کشید. در اتاق زندانی شمعی سوسو می‌زد. زندانی پشت میز نشسته بود. تنها پشت سرش و دستهایش دیده می‌شد. کتاب‌های باز روی میز، 2 صندلی و بر روی کفپوش پراکنده شده بود. 5 دقیقه گذشت و زندانی حتی یک مرتبه هم تکان نخورد. 15 سال حبس به او یاد داده بود که بدون حرکت بنشیند. بانکدار با انگشتش به پنجره ضربه زد، اما زندانی هیچ حرکتی در جوابش انجام نداد. سپس بانکدار محتاطانه مهر و موم را شکست و کلید را در قفل قرار داد. قفل زنگ زده قژقژ شدیدی کرد و در با صدای دلخراشی باز شد. او انتظار داشت بلافاصله فریادی حاکی از تعجب و صدای گام‌های او را بشنود. 3 دقیقه گذشت و داخل اتاق به اندازه قبل ساکت بود. او تصمیم گرفت وارد شود. پشت میز مردی نشسته بود که هیچ شباهتی به یک انسان معمولی نداشت. او اسکلتی بود با پوستی چروکیده و موهای مجعد بلند مانند موی زنانه و ریشی ژولیده. رنگ صورتش مانند خاک به زردی می گرایید. گونه‌هایش فرو افتاده بودند و پشتش بلند و لاغر بود و دستی را که او سر پرمویش را به آن تکیه داده بود آنقدر ضعیف و استخوانی بود که نگاه کردن به آن زجرآور بود. موهایش به سفیدی می‌زد. هر کس به صورت سال خورده و بیحال او نگاه می‌انداخت. باورش نمی‌شد که او تنها 40 سال دارد. بر روی میز جلوی سر افتاده‌اش برگه‌ای کاغذ بود که چیزی با خط ریز روی آن نوشته شده بود. بانکدار با خود اندیشید: بدبخت بیچاره، او خوابیده است و شاید در حال دیدن خواب میلیون‌ها کرور پول است. من فقط باید بدن نیمه جانش را بر روی تخت بیاندازم و او را با بالش در یک لحظه خفه کنم. دقیق ترین آزمایشات هم اثری از مرگ غیر طبیعی پیدا نخواهد کرد. اما اول بهتر است بخوانم که چه چیزی اینجا نوشته است. بانکدار برگه کاغذ را از روی میز برداشت و خواند: فردا در ساعت 12 نیمه شب من آزادیم و حق پیوستنم به مردم را به دست خواهم آورد. اما قبل از ترک این اتاق و دیدن خورشید فکر کنم لازم است چند کلمه‌ای با شما حرف بزنم. با صحت و سلامت و در پیشگاه خداوند که ناظر من است، اعلام می کنم که از آزادی، زندگی، سلامتی و تمام آن چیزهایی که کتابهای شما برکات جهان می دانند بیزارم. من 15 سال مشتاقانه زندگی مادی را مطالعه کردم. درست است که در این مدت نه زمین را دیدم و نه مردم را، اما من در کتابهای شما شراب ناب نوشیدم. آواز سر دادم، در جنگل‌ها گوزن و گراز وحشی شکار کردم و به زنان عشق ورزیدم. زنانی زیبا به مانند ابرهای لطیف که ذوق جادویی شاعران شما آنها را ساخته است. شبها مرا ملاقات می کردند و افسانه‌هایی جالب برایم زمزمه می کردند و مرا مدهوش می کردند. در کتاب‌های شما من از دامنه‌های البرز و مونت بلانک
بالا رفتم و آنجا دیدم که چگونه خورشید در صبحها طلوع می کند و غروب آسمان اقیانوس‌ها و منتهای کوه‌ها را با زرد ارغوانی می پوشاند. از آنجا دیدم که چگونه برق صاعقه ها ابرها را از هم می شکافت. من جنگل های سبز، مزارع، رودخانه ها، دریاچه ها و شهرها را دیدم. من آواز پریان دریایی و فلوت زدن خدای جنگل را شنیدم. من بالهای شیاطین را که پرواز کنان به سوی من آمدند و از خدا می گفتند لمس کردم. در کتاب‌های شما من خود را به درون دریای عمیق بیکران انداختم. معجزه کردم، شهرها را از پای سوزاندم، ادیان جدید تبلیغ کردم و بر تمام کشورها سلطه یافتم. کتاب‌های شما به من خرد داد. آنچه را که انسان پرشور فکر می‌کرد در طی قرون ساخته است، به صورت تکه‌ای کوچک در جمجمه من فشرده شد. من می‌دانم که از همه شما باهوش‌ترم. من از کتاب‌های شما بیزارم. از تمام نعمت‌های دنیوی و خرد نفرت دارم. همه چیز پوچ، بیپایه، انتزاعی و بسان سراب فریبنده است. اگرچه تو مغرور، دانا و زیبا باشی، باز هم مرگ تو را از روی زمین همچون موش‌های زیرزمینی پاک می‌کند و نسل آینده شما، تاریخ شما و جاودانگی نوابغ شما مانند آشغال منجمد شده‌ای خواهد بود که به همراه این کره خاکی با هم می‌سوزد. شما دیوانه اید و راه را اشتباه رفته اید. شما دروغ را به جای حقیقت و زشتی را با زیبایی اشتباه گرفته اید. شما متحیر خواهید شد اگر ناگهان درختان سیب و پرتقال به جای میوه مارمولک و قورباغه بدهند و اگر گلهای سرخ شروع به تراوش بوی عرق اسب کنند. همانطور که من از شما تعجب می کنم که بهشت را با زمین عوض کردید. من نمیخواهم شما را درک کنم. که من ممکن است البته به شما پستی حقیقی خودم را که به خاطر آن زنده هستید در عمل نشان دهم. من از آن 2 میلیونی که روزی مانند بهشت در خواب می دیدم و اکنون از آن تنفر دارم چشم می پوشم و خودم را از حقی که به آن دارم بی بهره می کنم. من 5 دقیقه قبل از موعد مقرر از اینجا بیرون خواهم آمد تا بدین وسیله توافقنامه را زیر پا بگذارم. وقتی بانکدار یادداشت را خواند، برگه را روی میز گذاشت و سر این مرد عجیب را بوسید و گریست. او از اتاقک بیرون آمد. هرگز هیچ وقت دیگری، حتی پس از شکست شدید در بورس، این چنین احساس حقارت درونی نمی کرد. به خانه آمد، روی تختش دراز کشید، اما اشک و اضطراب خواب را برای مدت طولانی از او گرفت. صبح روز بعد نگهبان بیچاره دوان پیش او آمد و به او گفت مردی را که در اتاقک باغ زندگی می کرده دیده است که از پنجره عبور کرده و به درون باغ رفته است. به سوی در اصلی رفته و ناپدید شده است. بانکدار بلافاصله همراه خدمتکارانش به اتاقک رفتند و فرار زندانی را تایید کردند. برای جلوگیری از شایعات واهی یادداشت را با بی‌تفاوتی از روی میز برداشت و در برگشت آن را در گاف صندوق گذاشت. پایان. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.